استانبول کارته که ما دانشجوها ماهانه 130 لیر میدیم شارژ میکنیم ولی توی یک ماه میتونیم 200 بار ازش استفاده بکنیم. من تایم کارتم تموم شده و چون میخوایم بیایم ایران به خاطر 2-3 روز نمیخوام شارژ کنم، منطقی نیست. بعد شارژ عادی کردم، مترو که سوار شدم 27 لیر کم کرد، واقعا خیلی زیاد بود. قبلا مثلا 9 لیر کم میکنه، 20 لیر کم میکرد ولی الان شده 27 لیر و اینجا دولت شب میخواد صبح بیدار میشه میگه چیکار کنیم؟ کارتا رو گرون کنیم. یعنی یه کسی بخواد دوبار مترو سوار شه یا متروبوس سوار شه یا اصلا اتوبوس خیلی گرون در میاد. رسیدیم میدان بشیکتاش امسیبیلو. اینجا پیلاواش خیلی خوشمزه است. اینجا بشیکتاش چارشیه، میخوایم بریم سینان پاشا که قیمت لباساش خیلی مناسبه. خیلی دیده بودم تو اکسکلو ولی اصلا اینجا ندیده بودم. خیلی نازه، خیلی. داخل این یه صدفه که بعدش در میاری میندازی داخل این گردنبنده. خیلی نازه. لوازم خونه خیلی دوست دارم، السی هوم یا زارا. اصلا میرم دوستم همه‌شو بخرم. خیلی گوگوریان. کریسمس تموم شد ولی هنوز اینا رو دارن. کلن همه برندا تخفیف زدن. اینجا قسمت مردونش، مثلا این کفش 300 تله شده. تو استانبول اگه ماشین نداشته باشی آواره اتوبوسا و مترو و متروبوس، اگه ماشینم داشته باشی که ترافیک به شدت، ترافیک زیاد. این بار میخوام اینو استفاده کنم، میگن که ماندگاریش خیلی زیاده و خیلی خوبه نسبت به اینا اصلا ماندگاریش خوب نیست. اینا هم مردوناش خیلی خوبه، تخفیف خورده. یه دونه هم از این ور میدارم واسه پسر داریم. این کرن هم بوش خوبه هم دستو خیلی خوب نرم میکنه. هر جا دیدید ازش بخرید. خریدامون رو تو گراتیس هم انجام دادیم. الان میریم میگروس. بله، نوتلا. یعنی پسر خاله هم و پسر دایام عاشق نوتلا. ما هر سری میریم باید براشون بگیریم چون خیلی دوست دارم. بعد از نوتلا دومین چیزی که خیلی دوست داریم این چیپسا. خیلی کیلوه از ماهی متنفرم، بدم نمیادم، متنفرم.
آماده بگیریم. از یه طرفی هم دوست دارم که یه چیز جدید رو امتحان کنیم. هیچ کدوم از اینا به درد نمی‌خوره. عزیزم 2-3 روز دیگه میریم ایران میخوریم. یعنی اینا هیچ کدوم خوشمزه نیستن، ولی خب ما دانشجو ناچاریم که بگیریم. ولی پیتزاهاشون خوبه ها. ما تا حالا از اینا امتحان نکردیم. یه مدل دیگه رو گرفتیم از آیوزبی رو شوک و اینا، ولی از میگروس تا حالا از این کدوم؟ فرملات دیده میشه ولی خب سمت شما برگشتم به تنهایی میزنم از سر زیبایی چشمامو میبندم و میبینم دنیا رو تو چشم تو میبینم دنیای من با عشق درگیره عشقی که تو نباشی میمیره عشقی که به دست تو گل داده عشقی که به دست من افتاده تا مثل من رایا تو میبافی با دست من موها تو میبافی خورشید و با چشمات